گوته در سال 1749 در خانواده مرفه در شهر فرانکفورت آلمان به دنیا آمد. اما آنچه او را از دیگران متمایز کرد، کنجکاوی بی‌پایان او در حوزه‌های مختلف بود. در دوران کودکی با آموزش‌های غنی در ادبیات، فلسفه، علوم و هنر آشنا شد و از همان کودکی عاشق هنر و ادبیات گردید. این پیش‌زمینه به گوته کمک کرد تا بعدها تبدیل به یکی از مهمترین چهره‌های فرهنگی و فکری تاریخ شود. سلام و ادب و احترام خدمت همراهان عزیز کافه بیو. گوته در دوران جوانی شروع به نوشتن اشعار و نمایشنامه‌ها کرد. اولین اثر برجسته او رنج‌های ورتر جوان در سال 1774 بود. با انتشار این اثر گوته به یک ستاره ادبی تبدیل شد. داستان عاشقانه غم‌انگیزی که در این کتاب روایت می‌شود، قلب بسیاری را به لرزه درآورد و حتی بر سبک زندگی جوانان آن زمان تأثیر گذاشت. دوستان عزیز، در صورتی که مایل به دریافت اطلاعات مختصر و مفیدی در مورد مشاهیر بزرگ جهان هستید، این کانال برای شماست. با عضویت در اون از انتشار ویدیوهای جدید مطلع میشید. شاهکار گوته، نمایشنامه فاست، یکی از مهمترین و تأثیرگذارترین آثار ادبی جهان محسوب می شود. او بیش از 60 سال از عمر خود را صرف نوشتن آن کرد. این اثر داستان دانشمندی است که روح خود را به شیطان می فروشد تا به دانش بی‌پایان دست یابد. فاست نماد تلاش انسان برای رسیدن به کمال است و تأملات عمیقی درباره فلسفه، اخلاق و معنای زندگی ارائه می کند. گوته از همان دوران جوانی دارای روحیه‌ای جستجوگر و پویا بود و به مطالعه مطالب مختلف از فرهنگ‌ها و ادیان دیگر علاقه وافری داشت. طبق آثار و نوشته‌های باقی مانده از او می‌توان دید که او با اسلام از همان سنین جوانی آشنایی پیدا کرد. سال 1772 یعنی زمانی که 23 سال بیشتر نداشته، در نامه‌ای به یکی از دوستان خود به نام هردر به صراحت از فریبندگی و جذابیت محتوای عرفانی قرآن برای دوست خود سخن می‌گوید و اشاره به گفتگوی میان خداوند و حضرت موسی در سوره طه می‌کند و به آیه 25 این سوره اشاره کرده می‌نویسد: می‌خواهم همانند موسی عبادت کنم، همان گونه که در قرآن آمده، پروردگارا سینه‌ام را گشاده گردان. او در آثار خود بارها از آموزه‌های قرآن الهام گرفت و حتی در گفتگوهایش از ارزش‌های معنوی آن ستایش کرد. گوته در تحقیقات خود قرآن را نه تنها یک کتاب مقدس بلکه اثری هنری و فلسفی می‌دانست. هر بار که قرآن را می‌خوانم تحت تأثیر منطق عمیق آن قرار می‌گیرم و احساس می‌کنم که آیاتش نه تنها هنری بلکه مشعل خرد برای انسان است. تأثیرپذیری از فرهنگ و ادبیات شرقی، به ویژه قرآن و شعر پارسی، موجب خلق مجموعه شعری مشهور گوته به نام دیوان غربی شرقی گردید. او در مورد قرآن در این دیوان میگوید: قرآن راهی است که ما را به سوی آرامش راهنمون می‌شود. او همچنین ذکری درباره پیامبر اسلام دارد که در آن او را به عنوان یک پیام‌آور خرد توصیف می‌کند. گوته به اسلام و قرآن نه تنها به عنوان یک دین بلکه به عنوان منبعی مهم برای اندیشه، هنر و تعالی انسانی نگاه می‌کرد. این ارتباط نمودی واضح از دیدگاه جهانی و تفکر عمیق او نسبت به معنویت بود. گوته شاعر نامدار آلمانی چشمان خود را به شرق گشود تا در میان ستاره‌های درخشان شعر فارسی با ستاره جاودان به نام حافظ شیرازی آشنا شود. گوته همچون بسیاری از عاشقان شعر حافظ مجذوب افق‌های گسترده، هارمونی عرفانی و شور جاودانه او گردید. حافظ برای گوته نماد یک شاعر جهانی بود، شاعری که توانست عشق و معرفت را در زیباترین قالب بیان کند. گوته هنگام مطالعه دیوان حافظ نه تنها اشعار او را تحسین کرد، بلکه حس کرد که روح او با روح حافظ ارتباطی تنگاتنگ دارد. این تأثیر به حدی بود که گوته در کتاب معروف خود دیوان غربی شرقی بارها به حافظ اشاره کرده و او را به عنوان یک دوست و آموزگار معنوی بزرگ مورد ستایش قرار داده.
او به مفاهیم شرقی چون عرفان، عشق الهی و وحدت در کثرت پرداخت و با الهام از اشعار حافظ پلی میان دنیای شرق و غرب بنا کرد. ای حافظ، ای حامی بزرگوار، ما همه به دنبال تو روانیم تا ما را با نغمه‌های دلپذیرت در نشیب و فراز زندگی رهبری کنی و از وادی خطر به سوی سرمنزل سعادت بری.